بگم میمیرم برات، تو فقط گریه نکن. میمیرم برات، تو فقط گریه نکن. پیش بچه هات تو فقط گریه نکن. اینجاشم اجازه بدید بگم باشه علی میخندم برات، تو فقط گریه نکن. همینجوری که ناله میزنی یه جمله عرض میکنم. آمد محضر امام رحمت الله علیه، میگه دست برد زیر چادر، عکس شهیدشو گذاشت مقابل امام. امام فرمودن حاج خانم چه جوون رشیدی. دست برد زیر چادر، عکس دومی شهیدشو گذاشت جلو امام. میگن رنگ چهره امام عوض شد. دست برد زیر چادر، سومین شهیدشو عکسشو که در آورد امام شروع کرد گریه کردن. میگه یهو دیدن خودشو جمع کرد، چادرشو محکم گرفت، دست برد زیر چادر، عکس چهارمین شهیدشو گذاشت مقابل، گفت آقا اشک چشاتو پاک کن، من این 4 تا رو دادم اشک چشای تو رو نبینم. آقا جان مادرتون شما بغض نکنه. آقا والله 100 برابر شهادت حاج قاسم بغض شما ما رو کش، ما رو آتش زد. ما بمیریم اشک چشای شما رو نبینیم. حالا ادامه روزم و سوال میخوام بکنم. تا در خونه رو زدن خودش زودی بلند شد گفت شما بشین من میرم، بیادبی میکنن بهت. محسنشو دادش که چشاشو نبینه. اما نمیدونم تو صورت امیرالمومنین چی دید. یه صدا زد ابکنی، گریه کن گریه کن. یه صدا زد یا قرین البتول ابکنی واسبل الدم و هو یوم الفراق. صدا زد ابکنی و ابکل الیتاما. علی برا بچه هم گریه کن، اما همشون یه طرف و قتیل به تف العراق. حسین